احساس دل بالاتر از منطق است. صبر تلخ است اما میوه‌اش شیرین است. بزرگترین بدیهای ما از خودمان سرچشمه میگیرد. ژان ژاک روسو متولد 28 ژوئن 1712 فیلسوف، نویسنده و آهنگساز فرانسوی زبان اهل سوئیس در قرن 18 بود. فلسفه سیاسی روسو بر روشن فکری در فرانسه و سرتاسر اروپا و همچنین جنبه های از انقلاب فرانسه و شکل گیری کلی اندیشه های سیاسی و تربیتی مدرن تاثیر داشت. در این بخش میپردازیم به سخنان و جملات ارزشمند وی. پس تا آخر ویدیو با ما همراه باشید. بزرگترین تفاوت انسان و حیوان فهم و اندیشه نیست، بلکه اراده و اختیار است. می توان حقیقت را دوست نداشت، اما نمی توان منکر آن شد. احساس دل بالاتر از منطق است. امید و آرزو آخرین چیزی است که دست از گریبان بشر برمی دارد. بهترین وسیله برای جلب محبت دیگران نیکی کردن به آنهاست. در مقابل همه چیز می توان مقاومت کرد، جز نیکی و خوبی. اندیشه های صرفاً ذهنی و کلی منشأ بزرگترین خطاهای بشرند. هر کس لطف بهار می خواهد باید دشواری زمستان را تحمل کند. بیش از سخن گفتن گفتارت را بسنج، چنان که بیش از کاشتن تخم شخم می زنی. قدردانی وظیفه است که باید پرداخت شود، اما هیچ کس حق انتظار آن را ندارد. سعی کنید همان گونه باشید که می خواهید دیگران شما را آن گونه ببیند. انسان آزاد آفریده شده است، اما همیشه در زنجیر است که خود بافته است. نظرتان در مورد این جمله چی است؟ حتما در کامنت برای ما بنویسید. ساده ترین درس زندگی این است: هرگز کسی را آزار نده. آسایش زمان نمی شناسد. هرگاه خسته شدی بیاسای. فحش دلیل کسانی است که حق ندارند. مردم بدون عشق کوران هستند که به هیچ وجه به منزل نخواهند رسید. چه حکمت بالاتر از مهربانی می توان پیدا کنی؟ آنچه بار زندگی را بر دوش ما سنگین تر می سازد، عموماً زیاده روی در خود زندگی است. ایمان داشتن به توانایی های خیش نیمه از موفقیت و کامیابی است. بهترین وسیله برای جلب محبت دیگران نیکی کردن به آنهاست. هر پدیده زمانی که از دست آفریدگارش بیرون آید خوب است، و همین که به دست انسان می افتد به تباهی می گراید. وقت چیز برایت اتفاق می افتد، یا اجازه می دهی که تو را شکست دهد یا شکستش می دهی. طبیعت هرگز ما را فریب نمی دهد، این ما هستیم که خود را فریب می دهیم. فضیلت یک حالت جنگی است و برای زندگی در آن همیشه باید با خودمان بجنگیم. ایمان داشتن به توانایی های خیش نیمه از موفقیت و کامیابی است. کسانی که دیر قول می دهند خوش قول ترین مردان دنیا هستند. اگر تا این لحظه با ما بودید و از ویدیو ما خوشتان آمد، خوشحال می شویم که ویدیو ما را لایک کنید. اگر لذت شنیدن را از فیلسوف بگیرید، اشتیاق او به دانش از بین می رود. دنیای واقعیت محدودیت‌های خود را دارد. دنیای تخیل بی‌حد و مرز است. شاید من بهتر نباشم، ولی حداقل متفاوت هستم.
شکوهمندانه فکر کردن سخت است اگر فقط به کسب روزی فکر کنی. امید و آرزو آخرین چیزی است که دست از گریبان بشر برمی‌دارد. آنچه در دنیا برای انسان اهمیت دارد، انجام وظیفه است. انسان از مادر آزاد آفریده شده است. اندیشه های صرفاً ذهنی و کلی منشأ بزرگترین خطاهای بشرند. زندگی آنچه را که بخواهید به شما می دهد، به این شرط که خواسته هایتان مشخص و روشن باشد. آنچه را که می خواهید پیوسته بجویید و مطمئن باشید که به آن می رسید. جسم ضعیف ذهن را تضعیف می کند. درمان فقر جسمانی، ورزش، فقر روحانی، دین، فقر مالی، تلاش و فقر معنوی دانش است. اگر تا این لحظه با ما بودید، حتما کانال ما را سابسکرایب کنید. و اگر می خواهید از ویدیوهای جدید ما نیز مستفید شوید، همین حالا زنگوله را نیز فشار دهید. انسان همیشه برای چیزهایی که آرزو می کند، قدرت کافی دارد. فقط سستی اراده است که نمی گذارد او در راه رسیدن به آرزوی خود گام بردارد. مرد آنچه را می داند می گوید و زن آنچه را که خوش آیند شنونده است. دوران جوانی زمانی است برای به دست آوردن خرد. دوران کهنسالی زمانی است برای به کار بستن آن. برای این که بتوانیم کسی را دوست داشته باشیم، به زمان و آگاهی نیاز داریم. برای دوست داشتن، ابتدا باید داوری کرد و برای برتری دادن، باید نخواست سنجید. افراد سست اراده همیشه منتظر معجزه ها و رویدادهای شگفت انگیزند، اما افراد قوی خود آفریننده معجزه ها و رویدادهای شگفت انگیز هستند. روسو می گوید وقتت را با چهار چیز هدر ندی: با دوست های فریبکار، با زن هایی که در زندگی آینده شما نقش ندارند، با قربانی کردن وقت خود در راه خواست های دیگران و با فکر کردن و غصه خوردن برای گذشته. خب، از آنجایی که سخنان و جملات روسو تا همینجا بود، برایتان پیشنهاد می دهم سخنان و جملات ارزشمند ناپلئون بناپارت که قبلا در مورد آن ویدیو ساخته بودیم را حتما از کانال ما تماشا کنید. تا ویدیوی بعد، شما را به خداوند یکتا می‌سپارم.